روز دوم چالش پاس کردن پراپ و حضور خواهرزاده عزیزمون شروع میشه. پرقدرت صبح منتظر شکلگیری ستاپ میمونیم و همچنان ما منتظریم اینجا تا ستاپ شکل بگیره. بازم منتظرم. بعد از ساعت به ما یک معامله داد و همون معامله هم تا من بیام ویدیو بگیرم زرت استاپ ما رو زد و سشن صبحمون رو با 1% منفی بستیم. بریم برای سشن بعد از ظهر. اولین کاری که میکنیم میایم اول کنار سیستم رو نگاه نمی‌کنیم و بعدش هم میریم سراغ قرمه سبزی. به به، در رو که باز میکنی بوی زندگی میاد و بعدش یک عدد ویتامین میزنیم ما خیلی با کلاس. بعدش رنگش عوض میشه، رنگ گوه مزه ان و بعد میشیم سشن دوم منتظر شکلی ستابمون میشیم. سشن بعد از ظهرمون ماشاءالله از قیافش که معلومه وحشی بازی داره از پشت در میاره و اصلا راه نمیده. کم کم داره یه اتفاقاتی اون وسط میفته و دوباره بعد از ساعت‌ها ما یک عدد پوزیشن داد و ما اون پوزیشن رو وارد شدیم و این پوزیشن زیبا رو که از بنده می‌بینید یک اثر هنری است که زرت همون لحظه اومد استاپ ما رو زد و امروز با 2% منفی تموم شد. و طبق معمول اولین کاری که می‌کنیم سیستم را بسته و رفته. امروز منفی 62 تا به حساب 3035. بعد از این میام شروع میکنیم به ژورنال کردن امروزمون و نکات منفی و مثبتش رو مینویسیم. این اومد دوباره. نه محکم بگو تریدر. درت نه در. بگو در. تریدر. نه بگو تریدر. خب بیاد بگی. چرا؟ چرا دوست نداری؟ گوشیم خوشگله. خب من گوشیمو از ترید خریدم دیگه. آره ترید کردم من پول داد من خریدم. خب بیا الان یاد بگیر. اینجا تا اینجا چی شده؟ اینجا تا اینجا چی شده؟ این تا اینجا شکسته. آفرین شکسته. خب وقتش میشکنه بعد چیکار کنیم؟ شکنه اول فرار.